حالا با هیجانامون چیکار کنیم؟ توی پست قبلی در مورد هیجان‌ها صحبت کردیم. توی این پست میخوام مدیریت هیجان‌ها رو با هم کار کنیم. اولین قدم در مدیریت هیجان‌ها تجربه بدنی احساساته. اینکه به هیجان‌ها اجازه بدیم توی بدنمون تجربه بشن. هر هیجانی یه الگوریتمی داره توی بدنمون. مثلا خشم توی دست و فک، ترس توی قلب و شکم، غم نزدیک گلو. باید اینا رو به اجازه بدیم توی بدن تجربه بشه. دومین قدم توی مدیریت هیجان‌ها نامگذاریه. میگه نامش نهید تا رامش کنید. زمانی که یه اسم میگیره یه هیجان، سیستم آمیگدال یا اون چیزی که بهش میگیم سیستم تهدید توی مغز ما نافعال میشه و کمک میکنه که به راحتی هیجانا مدیریت بشه. سومین قدم تسکین دادن هیجاناته. این که بعد تجربهش توی بدن و نامگذاری بتونیم تسکینش بدیم. مثلا با تنفس شکمی، صحبت کردن با یه دوست، نوشتن، گوش گرفتن، شنیدن یه آهنگ، هر چیزی میتونه کمک کنه تا تسکین بدیم. بعد از اینکه یه هیجان رو تجربه کردیم این 3 قدم رو انجام بدیم.